سلام علیکم دوستانی عزیز، خوش آمدید به کانال شکرانه HD. سلام علیکم دوستان، میخواهیم درباره اکتیاری دوست داشته شما کوزی که نام اساسیش اسماعیل است گپ زنیم. اسماعیل دمیرچی 13 نوامبر سال 1984 در انقره تولد شده است. سال 2009 او کنسرواتوریای دولتی دانشگاه انادولو را با اختصاص تئاتر شناسی ختم کرده است. دبیوت تلویزیونی خود را سال 2010 با نقش در سلسله ترکان آغاز کرده است. وی کاریرای خود را با نقش‌های تکراری در سری‌ها به مانند انیلر ایلی، کیزلاری مون، منیکشلر بین، انوچوک، سیفدی مختشم، ایزیلی بیر کیخان فوتیهی. سال 2014 او در فیلم توت سوزونو، سپس در سال 2016 در فیلم پوستا کوتوسو نقش آفرینی کرده است. برای اجرای نقشش در پوست کوتوسو او جایزه بهترین بازیگری فیلم جشنواره کرجینه را به دست آورد. در سال 2018 او به طور کوتاه در سلسله شو تیوی کارپیسما ظاهر شد و در سال 2019 در نقش اساسی کوزی نقش بازیده است. دوستان عزیز، به کانال ابونه شدن